عکس بگیریم. بگو من اون کادو رو پیشو اسمش چی هست؟ ما فقط دنبال می‌گردم. بیا تا تشمی میذارم. تا احسن الله. تاشو. روی. الان مزاحمشون شد. خب یه نما اومدیم مزاحم. ما چیزم آوردیم ما چرا خودم خوشالله این از کجا اومد؟ این خیلی خوش میره. الان مزاحمشون شد. بریم بچه بریم بزنیم گروه خارج شه. نه اینجا؟ نه درسته. لرز گیرم داره. زهرا بچه یکم صمیمیتر. زهرا بچه پایین چایی بچه‌ها بذار دنی. آها اوکی. نخواهش. نگاه کن داره عکس. بچه‌ها عکس. بخوای برو اونور واسه مریم بدو یک لحظه یک لحظه